در سرزمین بلخ بانویی شاعر عاشق میشه، عشقی که نباید فاش میشد اما شد و سرانجام این عشق اشعاری شد که اون بانو با خون خودش بر دیوار حمام از سوز عشق نوشت و جون داد. اما چه بر سر دلدارش اومد؟ این داستان زیبا و عاشقانه رو هرگز از دست ندیم. رابعه تنها دختر کعب امیر بلخ بوده که در قرن 4 هجری و در دوره سامانیان زندگی می کرده و گفته شده که اولین شاعر زن فارسی زبان بوده و عشق او به بکتاش و سرنوشت دردناکش در تاریخ ادبیات فارسی ماندگار شده. عطار نیشابوری در قرن 6 و 7 هجری این داستان رو در الهی نامه بازگو کرده. شاید که جناب عطار با این داستان به معرفی عشق واقعی پرداختند. و اما رابعه اونقدر زیبا بود که در زمان خودش همتایی نداشت و چنان خوش زبان بود که شعرش از شیرینی درونش حکایت میکرد. پدر رابعه به اون بسیار علاقه‌مند بود و چون جان شیرین دوستش داشت. اما فکر آینده دختر همیشه باعث رنجشش بود. انگار که به دلش اومده بود دخترش سرنوشت خوبی نخواهد داشت. چرخ روزگار همانطور که میگشت به روزی رسید که زمان مرگ پدر رابعه رسید. پدر در بستر مرگ پسر خودش رو که حارس نام داشت خواست و دست تنها دخترش رو در دست اون گذاشت و گفت نمیدونی که چه شهریارانی این در گرانمایه رو از من خواستگاری کردن، ولی من هیچ کس رو لایق اون نشناختم و ندونستم. اونو به تو می سپارم و اگر روزی کسی رو شایسته اون پیدا کردی دیگه خودت میدونی تا به هر راهی که هست روزگارش رو خوش و خرم کنی. پسر گفته های پدر رو پذیرفت و بار این مسئولیت رو بر دوش گرفت و زمانی که بعد از مرگ پدر بر تخت شاهی نشست خواهر رو چون جان عزیز و گرامی داشت. اما امان از روزگار که بازی های دیگه‌ای در پیش داشت. روزی حارس به مناسبت اینکه جانشین پدر شده بود بر تخت شاهی نشسته بود و جشن مبارکی برپا کرده بود. بساط عیش و نوش در باغ زیبای کاخ برقرار بود. تخت پادشاه بر ایوان بلندی قرار گرفته بود و حارس مثل یک خورشیدی بر آن نشسته بود. چاکران و نوکران همگی دور تا دورش رو گرفته بودند. همگی زیبا و بلند قامت، سرافراز و دلاور. اما از میان اون همه جوانی بود دلاورتر و خوشندامتر، مثل یک ماه در میان ستارگان می درخشید و بیننده رو به تحسین وامی داشت. اون نگهبان گنج‌های پادشاه بود و بکتاش نام داشت. بزرگان و شریفان همگی برای شاد باش گفتند در این جشن حضور داشتند و همگی در شادی و سرور غرق بودند. وقتی که رابعه از شکوه و جلال این جشن مطلع شد به پشت بام قصر رفت تا از نزدیک اون همه شادی و شکوه و جشن پادشاهی برادرش رو ببینه. اون لحظاتی به هر طرف نگاه می کرد و لذت می برد که ناگهان نگاهش به بکتاش افتاد که به ساقیگری در برابر شاه ایستاده بود و جلوه‌گری می کرد. بکتاش گاهی می نواخت و گاهی مثل بلبل نغمه های آواز و ترانه سر می داد و گاهی همچون گل اشوه و ناز می کرد. رابعه که بکتاش رو به اون دل فریبی دید آتش عشق به جانش افتاد، آنچنان که خودش هم ندونست از کجاست و چیست این آتش عشق. از اون روز عجب عشقی بر دلش افتاده بود، چرا که دیگه نه خواب داشت و نه خوراک. یک طوفانی در دلش برپا شده بود که همه چیزو ازش گرفته بود. اشک چشمش از این عشق سوزان خشک نمیشد و دلش مثل شمع میسوخت و آب میشد.
جونم واسهتون بگه که 1 سال گذشت و رنج و اندوه این عشق چنان رابعه رو ناتوان کرده بود که اون به یک باره از پا در اومده بود و بر بستر بیماری افتاد. برادر که از این عشق آتشین اطلاعی نداشت غصه‌دار شده بود و غم خواهر رو میخورد. هرچه طبیب و حکیم و پزشک بود برای درمانش آورد، اما هیچ فایده‌ای نداشت و درمانی در کار نبود. از اون طرف رابعه دایه بسیار دلسوز و غمخواری و در عین حال زیرک و هوشیاری داشت. اون تونست با حیله و چاره‌گری و نرمی و گرمی قفل دهان رابعه رو باز کنه و سرانجام رابعه داستان عشق خودش رو به اون غلام برای دایه گفت و از دایه خواست که پیش دلدارش بره و داستان عشقش رو با اون در میان بذاره، اما طوری که رازش برای کسی فاش نشه و احدی از این عشق با خبر نشه. دایه پذیرفت و رابعه هم از بستر برخاست و نامه‌ای برای دلدارش نوشت. با این شروع که الا ای غایب حاضر کجایی، به پیش من نه ای آخر کجایی، بیا و چشم دل را میهمان کن وگرنه تیغ گیر و قصد جان کن. بله دوستان، نامه ای سر تا سر شعرهای عاشقانه. و بعد از نوشتن اشعار در قالب نامه چهره خودش رو هم بر اون کاغذ کشید و اون رو مهر کرد و به دایه داد تا به دلدارش که همون وقتاش بود برسونه. دایه هم با زیرکی تمام نامه رو به دست بکتاش رسوند بدون اینکه کسی متوجه بشه. بکتاش چون اون نامه به دستش رسید چنان از اون طبع لطیف و نقش زیبا در عجب موند و چنان یک باره ندیده دل به رابعه بست که گویی سالها با اون آشنا بوده. بنابراین پیغام مهرآمیزی فرستاد و عشق رو با عشق پاسخ داد. زمانی که رابعه از زبان دایه به عشق محبوبش پی برد اونقدر خوشحال شد که اشک شادیش بند نمی اومد. عاشقها این رو خوب درک می کنند که چه حسی داره. از اون روز به بعد رابعه با طبع شاعرگونه خودش غزلها می سرود و برای دلبر می فرستاد. بکتاش هم پس از خوندن هر شعر عاشق‌تر و دلداده‌تر میشد. مدتها به همین صورت گذشت تا اینکه روزی بکتاش رابعه رو در محلی دید و شناخت و همون لحظه به سمتش رفت و دامن اون رو گرفت. اما به جای اینکه از دلبر نرمی و دلدادگی ببینه با خشونت و سردی روبرو شد، چرا که رابعه مثل همه زنان عاشق راستین که هرگز عشق رو به شهوت آلوده نمی کنند از این کار اون عصبانی شد و اخم کرد و او رو به سختی از خودش راند و این بیت شعر رو خون که هان ای بی ادب این چه دلیریست، تو روبهی تو را چه جای شیر است، که باشی تو که گیری دامن من، که ترسد سایه از پیراهن من. عاشق دلباخته بکتاش بینوا ناامید بر جای خودش خشکش زد و گفت ای بت زیبای من، این چه حکایتی است که پنهانی واسم شعر میفرستی و دیوونم میکنی ولی حالا از من روی برمیگردونی و مثل بیگانه ها از خودت میرونی؟ رابعه با مناعت طبع پاسخ داد که تو از این راز با خبر نیستی و نمیدونی آتشی که در دلم زبانه میکشه و هستیم رو خاکستر میکنه چقدر پیش من گرانبهاست. اصلا چیزی نیست که با جسم خاکی سر و کار داشته باشه. جان غم دیده من طالب هوس‌های شهوانی نیست و تو رو همین بس که بهانه این عشق سوزان و محرم اسرارم باشی. دست از دامنم بردار که با این کار چون بیگانگان از دل من دور میشی. و بعد هم رفت و غلام رو شیفته تر از قبل بر جای خودش گذاشت.
و اما روزی در میان باغ میگشت و شعرهای عاشقانه میخوند و برادرش اون اشعار رو شنید. هرچند که رابعه شعر رو یه شکلی تغییر داد که برادر متوجه راز دلش نشه، اما از اون روز برادر به او بدگمان شد. و اما از همه این وقایع چند ماهی گذشت و دشمنی بر مملکت حارس حمله ور شد. حارس هم سپاهی آماده کرد و خودش هم مثل شیر بر دشمن حمله کرد. در این جنگ بکتاش هم با 2 دست شمشیر میزد و دلاوری ها میکرد. جنگ داغ بود. در میانه جنگ سر بکتاش از شمشیر دشمن زخمی برداشت و نزدیک بود که دشمن اونو از پای در بیاره. در این هنگام یک سپاهی که لباس رزم بر تن داشت و چهره خودش رو هم پوشونده بود، سوار بر اسب با چنان فریاد و خروشی وارد میدان شد که ترس در دل همه جا گرفت. سوار به دشمن حمله کرد و همونطور میزد و میکش تا خودش رو به بکتاش رسوند. اونو از زمین بلند کرد و به پشت جبهه جنگ برد و به دیگرانش سپرد و بعد هم خودش مثل برق ناپدید شد. هیچ کس هم نفهمید که اون کی بوده و از کجا اومده و کجا رفت. اما این سپاهی کسی نبود جز رابعه دلاور که جان بکتاش را نجات داد. به محض اینکه این سپاهی ناپدید شد، جنگ شدت بیشتری گرفت و شکست بر سپاه حارس داشت غلبه می‌کرد که لشکریان شاه بخارا به کمک اون اومدند و جنگ به نفع حارس و سپاهیانش تموم شد. حارس بعد از این کمک پیروزمندانه پیروز به شهر برگشت و چون اون سپاهی مردافکن رو طلب کرد، هیچ کس نشانی از اون نداشت، انگار که فرشته‌ای بوده و از زمین رفته. اما همین که شب شد، رابعه که از جراحت بکتاش دلی سوخته داشت و خواب از چشمش دور شده بود، باز نامه‌ای سر تا سر عاشقانه با اشعاری که از دل سوخته برآمده بود برای بکتاش نوشت و فرستاد. نامه همچون مرهمی دردهای بکتاش رو درمان کرد و چند روزی گذشت و بکتاش کاملا سلامتی خودش رو پیدا کرد. و اما روزی رابعه با رودکی شاعر معاصر همزمان خودش برخورد کرد. اونا برای همدیگه شعرهای زیادی خوندند و سوال و جوابهای زیادی با همدیگه کردند. رودکی از طبع لطیف دختر در تعجب بود و چون از عشقش آگاه شد، راز این طبع لطیف رو فهمید. بعد از اون رودکی به بخارا رفت و به درگاه شاه بخارا که به کمک حارس شتافته بود رسید. از قضای روزگار حارس هم برای سپاسگزاری همون روز به دربار شاه بخارا وارد شده بود. جشن شاهانه‌ای هم برپا بود و بزرگان و شاعران همگی بودند. شاه از رودکی خواست که شعری بخونه. رودکی هم بلند شد و چون شعرهای رابعه را به یاد داشت همه رو خوند. مجلس حسابی گرم شده بود و شاه چنان مجذوب شده بود که نام گوینده شعر را ازش پرسید. رودکی هم بی خبر از وجود حارس داستان را چنان که بود بی پرده نقل کرد و گفت شعر از دختر کعب است که مرغ دلش در دام غلامی اسیر شده، چنان که نه خوراک داره و نه خواب و جز شعر گفتن و غزل سرودن و پنهانی برای معشوق نامه فرستادن کار دیگه‌ای نداره. راز شعر سوزانش که چنین بر دل می نشینه فقط همین عشق عمیقه. حارس این داستان رو شنید اما خودش رو به مستی زد و انگار که چیزی نشنیده. اما چون به شهر خودش برگشت دلش از خشم می جوشید و در پی بهانه‌ای بود تا خون خواهر رو بریزه و این ننگ رو از دامن خودش پاک کنه.
از اون طرف بکتاش نامه‌های رابعه رو که سراپا از سوز درون حکایت می‌کردند یک جا جمع کرده بود و مثل گنج گرانبهایی در صندوقچه‌ای نگهداری می‌کرد. و اما رفیقی ناپاک هم داشت که از دیدن اون صندوقچه حرص و طمع به جانش افتاده بود، چون فکر می‌کرد حتما در اون جواهرات قیمتی هست. بنابراین روزی پنهانی به سراغ صندوقچه رفت و در اون رو باز کرد و چون نامه ها رو دید اونها رو خوند و بعد هم همه رو برای پادشاه برد. حارس نامه ها رو دید و خوند و یک باره از جا در رفت و آتش خشم سر تا سر وجودش رو گرفت و تصمیم گرفت که خواهر رو هر طور شده به قتل برسونه. اول بکتاش رو به زندان انداخت و در چاهی محبوس کرد. سپس نقشه قتل خواهر رو کشید. اون فرمان داد تا حمامی رو گرم و آماده کنند و دختر رو به اونجا ببرند و سپس یک رگزن رگ هر دو دستش رو بزنه. جلادها چنین کردند. رابعه رو به حمام بردند و رگهای دستش رو زدند و بعد هم خودشون خارج شدند و درب حمام رو محکم بستند. دختر فریادها می‌کشید. آتش به جانش افتاده بود. اما نه از ضعف و دادخواهی، بلکه آتش عشق، آتش جوانی، آتش بیماری و سستی، آتش مستی، آتش غم رسوایی. همه اینها چنان او رو می‌سوزاند که هیچ آبی قدرت خاموش کردن اونها رو نداشت. آهسته خون از بدنش میرفت و دورش رو فرا گرفته بود. دختر شاعر انگشت در خون خودش فرو می کرد و غزلهای پرسوز رو با خون خودش بر دیوار حمام می نوشت. همونطور که دیوار با خون رنگین می شد، چهره دختر بی رنگ می شد و زمانی که در حمام دیواری نانوشته نموند، در تنش هم خونی باقی نموند. دیوارها از شعر پر شده بودند و آن ماه پیکر جانش میان خون و عشق و آتش و اشک از تن در اومد. روز دیگه درب حمام رو باز کردند و اون دل افروز رو غرق در خون دیدند. پیکرش رو شستند و در خاک نهادند و سراسر دیوار حمام رو از اشعار سوزناک عاشقانه دیدند. از اون طرف چون بکتاش از این واقعه اطلاع پیدا کرد، پنهانی از زندان شبانه فرار کرد و خودش رو به خونه حارس رسوند و سر از تنش جدا کرد. بعد هم بر سر قبر دختر رفت و با دشنه قلب خودش رو شکافت و جان به جان آفرین تسلیم کرد و به جانان پیوست.